این هفته خبر تو خبر داره براتون از دلواپسی عظما برای تنور یخزده نمایش انتخابات و ترسش از مصیبت‌هایی که تو راهه. بعضیا در مورد لزوم انتخابات اشکال تراشی میکنن، دل سرد میکنند، توجه نمیکنند که اگر انتخابات در کشور نباشد یا دیکتاتوری است یا هرج و مرج است، ناامنی است. اون چیزی که جلو بروز دیکتاتوری رو در کشور میگیرد انتخابات. حالا که کارش گیره و میخواد برای نمایش انتخاباتش بازارگرمی کنه، ناگهان یادش افتاده که انتخابات ضد دیکتاتوریه. یادمون نرفته که همین جونور چند وقت پیش درباره رأی مردم چی گفته بود. مگه مسائل گوناگون کشور قابل رفراندومه؟ مگر همه مردمی که در رفراندوم باید شرکت کنند و شرکت میکنن امکان تحلیل اون مسئله رو دارن؟ این چه حرفیه؟ عظما کلا دچار اشتباه محاسبه است. خبر نداره که جاش زیر پاش بعد جوری خالی میشه. تیویریش هم این دوتا گلابی رو آورده که مثلا تنور انتخابات عظما رو گرم کنن، اما خیلی وقته که دست این جماعت رو شده. اصلا چه دلیل نداره. اون اصلا چرا هی وارد 9 و 88 و فلان میشید؟ بذارید من صحبتمو تموم کنید. چرا منو میخواید خارج از موضوع ببرید؟ خب نمیگذارید حرفمو بزنم. نه یه نکته، شما یه دفعه تو حرف آقای شریعت‌مدار نمیپرید، هی تو حرف من میپرید. میپرم زود حرف نپرید، بپرید من ببینم دیگه. درست بپرید. اگه درست بپرید تو حرف منم بپرید. خدا نیاره اون روزی که مردم قبول کنن که به جایی که برن به سمت انتخابات برن به سمت هرج و مرج، برن یه روش غیر مسالمت‌آمیز انتخاب کنن. آیه شریعت‌مدار میدونن که اگر خدایی نکرده کشور به این ورطه بیفته چقدر خطرناکه برای نظام، برای انقلاب اسلامی. اون چه که عظما و جک و جونوراش ازش وحشت دارن تکانه‌های قیامه که به زودی تکونشون میده. برای همین میبینید که شما بعضی وقتا در تکانه‌هایی که رخ میده دشمن ما آنچنان ذوق میکنه فکر میکنه خبری است. هر باری که یه تکانه پیش میاد نوید نابودی جمهوری اسلامی سر میده. این یکی هم اینطوری میخواد به بسیجی‌های وارفته آماده باش بده و توجه به این که آینده آبستن حوادث زیادی است، خودمون رو همه جوره باید آماده بکنیم. مشنگستان این هفته رو با سوتی‌های رئیس جمهور 6 کلاسه عظما شروع میکنیم که قرص مسئله انداخته بود بالا و تو 40 ثانیه 10 بار گفت مسئله. شناخت مسئله و حل مسئله مورد نظر این دولت هست. ما نهضت حل مسئله رو در دولت دنبال میکنیم. ما از کنار مسائل معتقد نیستیم باید گذشت، باید مسئله رو شناخت، راهکارهای حل مسئله رو پیدا کرد و مسئله رو حل کرد و برای چاله ها باید چاره کرد. میشه بگیم که فلان مسئله بوده، حالا هم که مدت ها بوده، حالا هم ازش بگذریم، ولی بنای ما این نیست. بنامون اینه که با کمک مردم، با کمک نخبگان مسئله رو بشناسیم و نهضت حل مسئله رو دنبال کنیم. الحمدلله. این پیشیه بانمک هوشش از رئیسی مشنگ بیشتره. البته سوتی‌های آخوند رئیسی تمومی نداره. مثلا اینجا میخواد یه جمله بگه اما کله معلق میزنه. باید تلاش برای همه تلاشگران در همه بخش‌ها امیدآفرینی باشه. گیجی رئیسی از ضرباتی که نوش جان کرده یه چیز تو این مایه هاست. Belle fenêtre d'ouverte avec la main.
Le bras gauche qui descend, ben voilà. Et ben la fenêtre s'est ouverte encore une fois. Et quelle droite d'Hakim. مناقض وبنش يا زلمه rechts abbiegen was für rechts abbiegen ich fick diese GPS wo bin ich na ابوك Oh là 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 non non mais là البته تو نظام تا دلتون بخواد از این مشنگا هست. یکیشون اینه که حرف خمینی در رابطه با اقتصاد رو خیلی واضح و روشن اثبات میکنه. شما ژاپن رو به عنوان کشور توسعه یافته قبول دارید؟ پیشرفته اقتصادی از نظر اقتصادی. من یه سوال دارم. ژاپن سالانه چند هزار نفر خودکشی میکنن؟ نه من بحث اقتصادی با شما میکنم. من اقتصادی میکنم. اقتصاد یه جا میستد. معنویت میگه الله. اقتصاد هدف ما نیست. هدف قائم ما خداوند متعال است. اهداف ما الهی است. شما نماینده مردم هستید، میخواد اونا رو به بهشت ببرید. من نوکر ملتم. نه خب ببین ما بحث اقتصادی و نون و معیشت میکنیم. نون معیشت من از اسلام یاد گرفتم. وقتی که توزیع عادلانه علی الاسلام بکنید، اگر 10% فرامین حضرت امام خمینی رحمت الله علیه 10% فرامین رهبر فرزانه را در جامعه ما عملیاتی میکردیم، الان ایران هیچ بیکار نداشت. من رفتم کره جنوبی، هیئت نایب رئیس مجلس جلسه داشت، گفت گرد نظامتون بدونید اقتدار دارید. ده حرف ايه؟ طب وكده طب وكده حالا نظر یکی از کاربرای فضای مجازی رو درباره این اقتصاد آخوند ساخته بشنوید. امروز یه پیامک از صنعت بانک ملی برام اومد مبنی بر اهدای وام 300 میلیونی با سود 4%. خیلی خوشحال شدم. پیش خودم گفتم حتما این همه ما راجع به بانکداری اسلامی صحبت کردیم، اینا به خودشون گرفتن و دارن وضع مردم رو بررسی میکنن که تو تنگناهای اقتصادی هستن، این وام رو دارن میدن. حالا 4% زیاد مهم نیست. رفتم بانک پرسجو کردم که چطوری میتونم من این وام رو بگیرم. بهم گفتن که حدود 1 میلیارد تومان رو حدود 1 سال باید سپرده بدون سود بذاریم، بعد از این 300 میلیون در قالب وام 4% به ما میدن. اسم طرحشون هم طرح مهربانیه. مهربونی قشنگه، همزبونی قشنگه، این بانکداری اسلامی قشنگه. چی فرض میکنین ملتو؟ این همون اقتصادیه که اختلاس توش یه اتفاق کاملا معمولیه و مقام عظمای اختلاس هم اسمشو گذاشته حوادث گذرا. شما خیلی دارید درد میکشید، زنگ میکشید و هر حال میگید که این بحث اختلاس ها این حقوقی همه اینا توش نمیدن. یه چیزی بگید که ما آرام بشیم. ما همچنان صدای شما هستیم. یه نکته که آراممان کنه. به هر حال من آروم باشید. این چیزایی که شما میبینید اینا حوادث طبیعی یک راه دشوار به تن تو قله. اصلا نگران نباشید، این حوادث وجود داره. این حوادث اگر نبود باید تعجب. حالا که تا اینجا اومدیم یه سری هم به جلسه بسیجی‌های مشنگ بزنیم که برای همین جنگولک بازی ها کلی پول عایدشون میشه. وسط این دزد بازار شهردار دزد خامنه‌ای هم مشکلات رو ول کرده و چسبیده به سگ‌گردانی. اینها رو تایید می‌کنیم و کلاً دیدگاهتون رو بفرمایید. راجبه چی؟ سگ‌گردانی. خیلی کار اشتباهیه. بدون مقدمات در واقع قاعده و قانونمندی و رعایت در واقع شرایط کار نادرستیه و حتما هم مراجع قانونی باید استدعا کنن و این فرهنگش رو در واقع تغییر بدن. حالا که صحبت سگ شد یادی کنیم از این سگی که بهش میگن تولید داخله اما فارسی بلد نیست. این سگ در واقع ایرانیه یا اینکه؟ بله این سگ از تولید داخل است. تولید چون داخل. اگر وابسته به کشور خارجی باشیم با توجه به وضعیت ارز و مشکلات اقتصادی خود تقریبا نمیتونیم در اصل مبارزه. فرمان پذیریش فقط یه لحظه اگر
سيبيان كوشه قسط قسط ديبو سام ابوه سیدوان. این هم تازه ترین محصول اقتصاد مقاومتی در تلفیق با هوش مصنوعی.